سیوم ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر رسمی در جمهوری ازبکستان با پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیوف از کارخانه مشترک ازبکستانی و خیتایی استحصال ماشین‌های ساحه‌های ساختمانی و کشاورزی بازدید به عمل آوردند. با پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که کارخانه مشترک سال 2014 افتتاح یافته. در اینجا اساساً بندوبست ماشین‌های کلان حجمی بناکاری و کشاورزی به راه مانده می شود. برای بنیاد و به کار انداختن کارخانه از شرکت بین المللی استحصال تکنیک وزدین چینی به مبلغ 4.3 میلیون دلار خط وصل کنی و تجهیزات وارد گردید. در کارخانه مشترک استحصال زیاده از 40 نمود تکنیک بناکاری، راهسازی و ملیاراتیوی به راه مانده شده است. اطلاع داده شد که تکنیک های استحصال کارخانه الکی در سراسر ازبکستان در کار ساختمان و کشاورزی وسیع استفاده می گردد. تکنولوژی های کم مصرف کارخانه ارزش اصلی محصولات استحصال شونده را کاهش داده، رقابت پذیری محصولات را بلند می بردارد. از نیمه دوم سال 2019 استحصال خطهای نو، اکسکواتورها برای اجرای حجم بزرگ کارها در صنعت کوهی، حمل و نقل بارهای کلان حجم، استحصال ماشین‌های بارکش اقتدار باربرداریشان 60 تا 120 تانه و کران‌های باربرداریشان 50 تا 100 تانه برآمده شده است. با کارخانه تجهیزات گوناگون از جمله جزوهای استحصالی، کفشر برقی، ماشین‌های رنگ و بار و خشک‌کنی وارد گردیده است. آینده استحصال اکومولاتورها، شیشه برای کابینه و چراغ‌های روشنی‌دهنده نیز به راه مانده می‌شود. ضمن شناسایی با کارخانه مشترک پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به کارگران برای کامیابی آرزو نمودند.